چون شطور هیچ وقت نمیبخشه و منم حاله رو هیچ وقت نمیبخشم. من به خاطر عشقش نه، بلکه برای نفرت و انتقام گرفتن ازش تا به اینجا رسیدم. اونو میذارم تو قبر و بعد نفس راحت میکشم. اون از من یه احمق ساخت، منو بازی داد و زندگیمو به باد داد. اما خودش ازدواج کرده و خوشحاله. اما من الان دوباره به زندگیش برگشتم و هر مانعی که سر راه هم قرار بگیره رو از سر راه بر میدارم. و در ضمن اونقدر خوب نیستین که از آسمون فرشته ها بیان و براتون شهادت بدن. من واقعا آدم خوبی از آب در اومدم آقا خرم. مدرک خودش پیدا شد. الان دیگه کوتاه نمیام به هیچ وجه.